3 دانه زندان است. خب چند قسم زندان است؟ یک زندان حیوانیت است، یک زندان شیطانیت است، یک زندان انانیت است. از این 3 این زندان قرآن و سنت انسان میکشه. انسان حیوانیت چیست؟ چون در وجود انسان بعضی خواصی است که خواص حیوانی است. مثل حیوان ما شریک هستیم، مثل خوردن، نوشیدن، جنس، غرایز اینیا. انسان این چیزها را داره. اگر انسان همیشه در خوردن بخورم و آرام خو کنم، تمام روز بخورم، خوب خو کنم، خوب دا عروسیا برم، خوب لباس بپوشم، خوب فیشن آرایش بکنم، خوب اینمی دیگه هیچ چیز غرض نداشته باشم، این چی است؟ این مشابه با چی است؟ این در زندان حیوانا قید است. حیوانا هم عادت داره که بخوره و خو کنه و شکار کنه و مقصد شکم خود سیر بکنه و از جنس استفاده بکنه. پس انسان مسلمان باید از خویای حیوانی خود خلاص بکنه. میخوره اما هدفش خوردن نیست و برای خوردن زندگی نمیکنه. می نوشه لکن هدفش تنها نوشیدن نیست. ازدواج میکنه اما هدفش جنس و غریزه پرستی نیست. متوجه هستین؟ پس از این زندان خودم میکشه. دومی زندان شیطانیت است. شیطان چی میخواه؟ شیطان که از زندانش نمی است که کبر بکن، غرور بکن، تکبر بکن، غیبت بکن، بدبین دیگرها باش، همیشه دسیسه سازی بکن. این زندان شیطانیت است. انسان مسلمان باید خدا با قرآن و سنت از این زندان هم چی کنه؟ بکشه. بعضی کسا در این زندان گرفتار است. و سومش زندان انانیت است، خودخواهی. همیشه از خود راضی هست. من بسیار خوب پروفیسور هستم، بسیار خوب صحبت میکنم، بسیار فصاحت دارم، بسیار بلاغت دارم، از کلی که دم خوب هستم. انا خیر منه خلقتنی من نار و خلقته من طین. زدیر اصل دمون قوم دمون پختانه و اصل پختانه دی باز کم پرست فارسی زبانه. اصل فارسی زبان ها هستم، ما هستیم. چطور از لفظ عرب است، فارسی شیر و شکر است. بازی قوم پرست های دیگر بخوای بازوا میگه او ازبک بسیار خوب است، ازبک یخشی و چطور است. باز عرب قوم پرست میگه که نه عرب اونطور است. این حال چی هست؟ الله متعال میگه که ان اکرمکم عند الله اتقاکم. از این زندان انانیت و خودخواهی خدا چی کنه؟ بکشه.